سلام دوستان عزیز، امید جور صحتمند باشید. باز هم ما فرید ایدری هستم و یک بار دیگر در خدمت شما از کانال Avid پایتون. خب در این ویدیو میخوایم که یک پروژه محور با زبان پایتون را کار کنیم تا بیشتر شما با پایتون آشنایی پیدا کنید. خب چینل ما را سبسکرایب کنید، لایک کمنت از یادتان نره. ما انشاءالله بهترین ویدیوها را و آموزش ها را برایتان در این کانال انتشار خواهیم کرد. خب در این آموزش می خواهیم که پروژه را کار کنیم که ما یک مترجم برای خود بسازیم. مترجم که به هر زبان بخواهید یک متن را برای شما ترجمه کنه. خب میریم و با کد نویسی خود شروع میکنیم. برای کد نویسی ما از این محیط استفاده میکنم که خاص به خاطر کدهای پایتون است. خب میتونید دانلود کنید و ازش کار بگیرید. خب ما در قسمت اول اگر شما این کتابخانه را نصب ندارین، این کتابخانه را حتما نصب کنید. این کتابخانه را دوستان عزیز ما نصب کردیم قبلا و میریم و کار خود شروع میکنیم. خب در قسمت اول این کتابخانه را امپورت میکنیم. ما توسط این ابزار برای خود یک مترجم می سازیم. حالا تکست ایجاد میکنیم. دوستان خب اینجا ما نیاز به آوتپوت داریم. اینجا یک سورس برایش میدیم. در این قسمت در این قسمت زبانی را که میخوایم ترجمه شو او را می نویسیم. مثلا ما میخوایم
فارسی را به انگلیسی ترجمه کنیم. خب در این قسمت یک کمان میگذاریم اینجا. تارگت، یک تارگت یعنی تارگت کدام زبان ما و کدام زبان ترجمه شده. این فارسی ما و برای فارسی اف ای بنویسید کافی است. و میخوایم به انگلیسی تبدیل شه، اینجا می نویسیم این انگلیسی. خب اینجا حالا این تکست ما را اینجا میذاریم. خب حالا ما آوتپوت ما را اینجا پرینت میکنیم. خب حالا از این قسمت برنامه ما ران میکنیم که کار میده یا خیر. دوستان اینجا از ما میخواه که تکست ما را بنویسیم. مثلا سلام دوستان، ویدیو را لایک و کمنت کنید. خب حالا اگر انتر کنم میبینین دوستا که برای ما ترجمه کرد. Hello friends, like and comment on the video. ولی دوستای عزیز برنامه با با خوبی کار کرد و حالا یک بار دیگه اجرا میکنیم تا درست برایتان معلوم شود. خب حالا انتر میکنم. یعنی دوست عزیز برنامه ما با خوبی کار میکنه. لایک و کامنت بگذارید تا ما دیگر هم انرژی بگیریم و تا آموزش دیگر شما را با خداوند یک